به نام خداوند بخشنده مهربان، سلام عرض کنم خدمت شما عزیزان دلم. امیدوارم حالتون خوب باشه. بنده ذاتاً آدم بسیار بسیار خوشبینی هستم و در واقع اعتقاد دارم که آینده این نزدیک اتفاقای خیلی خوب میفته و تمام ریسکا برطرف میشه. اما در این لایو میخوام خدمت شما عرض بکنم که ریسکا در کوتاه مدت میتونه افزایش پیدا بکنه و سناریوی سرمایه گذاری، تصمیم گیری و زندگیتون رو من باب افزایش ریسک ها در کوتاه مدت در یه بازه 3-4 ماهه در نظر بگیرید و برای بعد از 3-4 ماه هم برنامه خیلی خوبی داشته باشید. پیرامون کاهش ریسک ها، پیرامون این اعتقادی که شخصا بنده دارم، میخوایم این لایو آموزشی رو خدمت شما عزیزان داشته باشیم و بتونیم در واقع راهگشای تصمیمات شما عزیزان باشیم. در حال حاضر امروز یکشنبه 19 بهمن ماه ساعت 3:42 بعد از ظهر. قیمت دلار 157700 تومانه، قیمت تتر 161700 تومانه. همین که قیمت تتر نسبت به دلار اختلاف داره، این یه چیز رو القا میکنه، اونم نستش که در بازار مجازی در واقع ریسک ها بیشتر ارزیابی میشه تا در بازار فیزیکی. و یه چیز دیگر رو هم القا میکنه که در بازار فیزیکی عمده افراد تصمیمات مالیشون رو گرفتن، ولی در بازار مجازی چون توانایی معاملات رو به راحتی دارن، باز هم میتوانن تصمیم بگیرن. اما اختلافش غیر منطقیه و باید از بین بره. تتر داره بیشتر ترس رو نشون میده و ریسک رو بیشتر نشون میده تا قیمت دلار. خود دلاری که شما نازنینا ملاحظه میکنید تقریبا بین 10% تا 15% حباب قیمتی داره. علت داشتن حبابش به خاطر این هستش که بازار ارزیابی میکنه ریسک سیستماتیک وجود داره. در صورتی که اخبار منفی پیرامون افزایش ریسک سیستماتیک صورت بگیره، احتمال اینکه حباب دلار بیشتر بشه وجود داره. حباب دلار تا کجا میتونه بره؟ تا همه جا. حباب رو هیچ وقت نمیتونید پیش بینی بکنید، ولی اگر حباب دلار به گونه‌ای افزایش پیدا کنه که بازدهی 6 ماه آینده خودش رو پیش خور بکنه، به احتمال 90% اصلاح قیمتی رو تجربه میکنیم. حالا ما چگونه میتونیم پیش بینی بکنیم که مثلا قیمت دلار تا کجا بره پیش خور 6 ماه آیندهشو کرده؟ بستگی به این داره که شما انتظار ماهانه تورمتون چقدر هستش. متناسب با آخرین آمار مربوط به تورم که 62%، یعنی با به صورت میانگین 5%، 5.2% تورم ماهانه داشتیم. اگر ما بگیم که حالا در حالت بدبینانه ترین حالت ممکن 6% میخوایم تورم داشته باشیم، خب 6% ضرب در 6 ماه میشه 36%، 7 ماهش میشه 42%. 42% من به ارزش دلار بخوام اضافه بکنم که انتهای امسال خونه پرش 145 تومن باشه، پس 1.42 ضرب در 145 تومن میشه 205,000 تومن. یعنی دلار حالا یه بارم به 36%شو بگیرم 197 تومن. اگر دلار بالای 180-90 هزار تومن برود پیرامون افزایش ریسکا، به احتمال 90% اسلام میده. حالا اسلام میده تا کجا اسلام میده؟ تا کجا اسلام میده؟ شما بودجه سال دیگر رو رو دلار 123 بسید. دلار شرکت‌ها در حال حاضر 134، زیر 120,000 تومن احتمال اصلاحش خیلی کمه ولی محتمله. اگر بره میتونه برگرده. پس شما یه دلاری داری 157 تومنه، در حال حاضر تقریبا بین 10 تا 15% حباب داره. 10% در لحاظ ارزشیشه، 15% در لحاظ زمانیه، چون 145 تومن آخر در واقع اسفند ارزششه. الان ما در واقع 19 بهمن ماه هستیم، یعنی یه ماه و 11 روز رو جلو دویده، پس 5% هم بابت اونه. یعنی واقعا همین الان 15% قاطعانه میتونیم بگیم دلار حباب داره. حباب دلار یعنی 15% هم طلا حباب داره هم نقره حباب داره، حواستون باشه. ولی اینکه حباب داره تخلیه میشه نیست، حبابش به شرطی تخلیه میشه که عاملی که حباب رو ایجاد کرده از بین بره. عاملی که حباب رو ایجاد کرده ریسک سیستماتیک بوده. اگر اخبار مثبتی پیرامون ریسک سیستماتیک بیاد، احتمال تخلیه حبابش وجود داره، حتی اصلاح قیمتی. کف دلار ما رو 123 تومن دلار باید بذاریم که برای بودجه سال 405 تعیین شده، یا 135 تومن که در حال حاضر تقریبا برای شرکت‌های بورسیه. ولی قیمتش زیر 123 و 120 هم میتواند برود، ولی موقتی دوباره برمیگرده. پس ما راجع به بیشتر ارزش‌ها داریم صحبت می‌کنیم. دلار 135 تومن ارزشش هست آخر امسال بنا به تفاضل تورم با انتظار تورم 70% ما. اما
چرا ملاکو 145 تومن گرفتیم که اگر 135 میگرفتیم حبابش بیشتر میشد؟ اعتقاد ما بر این هستش که چون شرایط به گونه‌ای هستش که انتظارات تورمی در حال افزایشه و متاسفانه آمار تورم در 5 ماه گذشته هر ماه بدتر از ماه گذشته اومده، در نتیجه انتظارات تورمی میمونه تا سقف 80% هم افزایش شدیم. از طرفی مدل محاسبه کردن ارزش دلار متناسب با خالص تراز تجاری که تقریبا 100 میلیارد دلار هستش و میزان نقدینگی در کشور که تا پایان اسفند ماه تقریبا 145 هزار همت هستش، میتونیم ارزیابی بکنیم که 145 هزار همت تقسیم بر 100 میلیارد دلار میشه 145 هزار تومان. ولی از اون ور وقتی نگاه خوشبینی داریم ما میتونیم بگیم رو دلار 135 ارزشش میتونه وایسه یا 123 تومان که واقعا ارزش دیگه حالت انتظار تورمی 60%. بنابراین کسی در حال حاضر میخواد سرمایه گذاری بکنه باید بدونه که یک، دیدش کوتاه مدت باید باشه زیر 4 ماه. اگر متغیر دلار به عنوان تصمیم بسیار مهم تو تصمیمات مالی شده لحاظ میکنه. دو، نوسانی که دلار 157 تومانی تو بدترین حالت مثبتش یعنی بخواد بریزه پایین بده 30%. پس احتمال اصلاح 30% رو قیمت الانش باید ببینه. ممکنه بیشترم نوسان بده ها، ولی برمیگرده، ولی بدترین حالتش 30% بخواد اصلاح بده. جالب باید بگیم بهترین حالت خوشبین‌ترین حالت. تو دلار بالای 180 90 تومن نزدیک 100 تومن، حالا من 190 هم بخوام بگیرم اینجا میشه 20%. اگر من حتی دلار 205 تومن هم بخوام بگیرم میشه 30%. یعنی در حالتی که دلار بخواد حبابش زیاد بشه 30% بخواد پیشخوری آینده بکنه، 35% بخواد پیشخوری آینده بکنه، حبابش تخلیه بشه دوباره 30% میتونه اصلاح بده. پس یه جایی وایساده، نمیتونیم بگیم برای خرید جذابه، نمیتونیم بگیم برای فروش جذابه، ولی کسی داره میخره باید احتمال 30% اصلاح رو ببینه، ریوارد 30% به بالاش هم ببینه که احتمال اصلاحش زیاده، یعنی قطعا موقتیه. تمام عرایض بنده پیرامون تحلیل دلار تا آخر سال 404. حواست باشه میریم جلو باید تحلیل رو به روز کنیم. با توجه به اطلاعات فعلی به دید آخر 404 عرایض بنده این شکلیه. پس اگه ریسک سیستماتیک افزایش پیدا کنه ماکسیمم 20% دلار رو میتونی ببینی بالاتر بره، ممکنه اونجا هم بالاتر بره ولی برمیگرده. حتی 20% رشدش هم احتمال اصلاحش زیاد میشه. دلار بالای 160 تومان برای 404 احتمال اصلاح بسیار بسیار بالایی داره. ریسک به ریوارد دلار قاطعانه میتونیم بگیم که یک تو بهترین حالتش، یعنی احتمال اصلاح 30%، احتمال ریوارد هم 35%، ریسک به ریواردش یکه. میزان ریسک 30%، میزان ریوارد هم 35%، پس ریسک به ریواردش عدد 1. پس قطعا جذابیتی رو ایجاد نمیکنه. حالا ما مگر ریسک سیستماتیک بخواد افزایش پیدا کنه، حالا ما این بحث دلار رو میذاریم کنار. ما همیشه دلار رو تحلیل کردیم ولی توصیه نکردیم و سرمایه گذاریش جذابیت نداره. میخوایم بریم رو طلا و نقره ببینیم میخوایم چیکار کنیم به عنوان مقصد سرمایه گذاری. شما امروز طلای 18 عیار رو بهت میدن 18,500، طلای 24 عیار هم بهت میدن 24 میلیون تومان. رو اونس 4960 دلاری که به سلامتی بسته شده دیروز که امروز هم یک شنبه است، بازار جهانی بسته است. خیلی خوب. ما اگر بخوایم که همچین سناریویی رو برای طلا ببینیم، یعنی رو دلار 123 تومان به فرض اینکه اونس جهانی طلا ثابت باشه، همون عددش بمونه و هیچ تغییری نکنه، قیمت طلای 18 عیار کفش میفته 14,700، نه بگو 14,500. پس طلا کفش در بهترین حالت 14,500. به فرض اینکه ریسک سیستماتیک برچیده بشه و بازار وارد فاز اصلاح بشه 14,500 رو می‌بینی. پس شما الان دوباره رو هر رنجی میخوای سرمایه گذاری بکنی، اینجا هم دوباره 30% رو باید در نظر بگیری که تقریبا میشه 4 میلیون تومان هر گرمی، 4 میلیارد تومان هر کیلویی. اینو باید در نظر بگیری. ولی اگر قیمت طلا زیر 14,700 بره، یا اونس جهانی طلا اصلاح بیشتری داده که به نظر من موقتیه، یا قیمت دلار اصلاح بیشتر از 120 تومان داده که اونم موقتیه و غیر منطقی میتونه باشه. پس شما کف سرمایه گذاری رو طلا 14,700. اگر تو روزهای آینده نزدیک 14,700، نزدیک 15 تومن، 15,500، 16، هرچی نزدیک 14,500 بشه، کار خوبیه، ریسک به ریواردش جذابیت پیدا میکنه. حالا برای دو دسته توی عرایض هم گفتم آقا دلار ریسک به ریواردشه که برای کسی که میخواد سرمایه گذاری کنه بلند مدت جذاب نیست، کوتاه مدت جذابه، چون به شرطی که اعتقاد داره ریسک افزایش پیدا میکنه. اینجا میخوام حالا این اضافه کنم، برای کسی که دید بلند مدت داره جذابه، چون در بلند مدت گارد اونس جهانی طلا کاملا سعودیه.
بنابراین شما فارغ از بازی دلار که چه اتفاقی میخواد براش بیفته که در حالت ریسکان شدن بازار قطعا حباب میگیره و رشد میکنه و ریسک آف شدن بازار که دلار اصلاح قیمتی میده، شما به دید بلند مدت مثلا 30% رو $5000 میشه $1500. $1500 رو راحت تو یه سال میتونه بگیره. پس اصلاح تو دلار میتونه راحت به دید بلند مدت رو طلا سرمایه‌گذاری خوبی باشه. توصیه میکنیم که درصدی از داراییتون رو طلا باشه، مخصوصا دید کوتاه مدت. و هر چقدر نزدیک 14500 باشه سرمایه‌گذاریتون جذاب‌تره. حالا هر کدومتون بنا به صلاح دیدتون و انتظار تورمیتون میتونید ارزش متفاوتی رو حساب بکنید. قضیه در خصوص نقره کاملا متفاوته. اینم قبل از بحث نقره عرض بکنم که شما رو طلای فیزیکی سکه بهار آزادی بهترین گزینته. گواهی سپرده شمش طلا تو بستر بورس کالا که 24 عیارش هستش گزینه مد نظرت میتونه باشه که الان مثلا اونو شما اگه بتونید زیر 17 میلیون تومان سرمایه گذاری بکنید خرید خوبی کردید. گواهی سپرده شمش طلا 995 زیر 17 میلیون گزینه سرمایه گذاری خوبه، به فرض اینکه اصلا ریسکا برطرف شده. و صندوقای طلا تو بازار بورس، مثلا صندوقی مثل عیار که الان 50000 تومان معامله میشه، زیر 35000 تومانش خیلی کم ریسکه. کسی زیر 35000 تومان بتونه پیدا بکنه یا نزدیکش بشه خیلی کار خوبی کرده. پس شما میتونی این اعدادی که بنده عرض میکنم ثبت بکنی، ریسک سیستماتیک برطرف شد به عنوان گزینه در نظر بگیری. ولی ریسک سیستماتیک برطرف بشه دیگه انتظار رشد کوتاه مدت نباید داشته باشی، چون دیگه رسما دلار بازیش خارج میشه و دیگه طلای جهانی میتونه سنتیمنت خوب رو به شما بده و بازه سرمایه‌گذاری شما رو مشخص بکنه. نقره $78، دلار 157 تومنه که خود دلار عرض کردیم 15% حباب داره. باز با این حال نقره باید تقریبا 400 میلیون تومان قیمت گذاری بشه و 440 میلیون تومان برای 1 کیلو شمش نقره. شمش نقره نسبت به ساچمه 10% گرونتره و این طبیعیه. اما توی بازار بورس کالا گواهی سپرده 540 میلیونه، یعنی 100 میلیون حباب داره که اگر درصد بخوام بگیرم رو قیمت امروزش 20% حباب داره. توی بازار فیزیکی $3600 قیمت میدن که انگار 565 میلیونه که از بورس کالا هم گرونتره. توی صندوقای نقره باز حبابش بیشتره، 10%، 15%، 30%، 25% همه حباب داره. بنابراین نقره در حال حاضر حباب زیادی داره. نقره زیر 350 میلیون گل طلاییه به صورت شمشش، اونم به دید بلند مدتش. توی کوتاه مدت احتمال افزایش ریسک سیستماتیک وجود داره. احتمال افزایش ریسک سیستماتیک احتمال افزایش حباب دلار رو بیشتر میکنه. قطعا احتمالش میتونه افزایش قیمت طلا نقره رو مهیا بکنه و احتمالاً در بازار جهانی هم خودش رو بخواد نشون بده، چون جنس ریسک سیستماتیک به گونه‌ای هستش که در واقع فقط کشور ما درگیرش نیست، احتمالاً چند کشور درگیرشه. پس احتمال اینکه ریاکشن بازار جهانی رو شما ببینید هست. پس تو بازار جهانی قیمت نفت برنت میتونه یه گیج خیلی خوبی از میزان ریسک سیستماتیک باشه. در حال حاضر نفت برنت $68 بسته شده. اگر بالای $70-75 برود به قطع افزایش ریسک سیستماتیک صورت گرفته. اگر به $65 و $66 برسه یعنی کاهش ریسک سیستماتیک صورت گرفته. در داخل کشور خودمون قیمت تتر نشون دهنده گیج میزان ریسکه. اگر بالای 165 تومن 170 تومن بره یعنی ریسک افزایش پیدا کرده. اگر به زیر 150 تومن برسه، 145 تومن برسه، 140 تومن برسه یعنی ریسک کاهش پیدا کرده. پس دو تا گیجی که شما در حال حاضر باید رصد و بررسی انجام بدی، یک نفت در بازار جهانی، دو تتر در بازار داخلی. نقره رسما با توجه به حباب قیمتی که داره در هیچ بستری، نه فیزیکی، نه گواهی سپرده، نه گواهی نه صندوق‌های، هیچ بستری جذابیت نداره و حباب قیمتی داره و به نظر بنده باید صبر بفرمایید حبابش تخلیه بشه. پس اگر برای افزایش ریسک میخواید سرمایه‌گذاری رو ریزرو بکنید دارایی هم، قطعا باید انتخابتون طلا باشه. حالا اگر فیزیکی میخواید بهار آزادی، اگر آنلاین میخواید گواهی سپرده شمش در بستر بورس کالا و صندوق‌های طلا که در بستر بورس معامله میشه. این پرونده ارز طلا نقره. ما بازار بورس داریم که در حال حاضر شاخص 4,170,000 واحده. اگر ریسک سیستماتیک افزایش پیدا کنه، چون جنسش از ریسک نظامیه، قطعاً بازار اصلاح میده. بازاری که در حال حاضر دارید ملاحظه میکنید یه بازاری هستش که وارد رکود نشده،
ولی وارد فاز ترس شده. ارزش معاملات در روز جاری 18700 میلیارد تومان بوده. مادامی که در بازار بورس بالای 10000 میلیارد تومان تا 15000 میلیارد تومان معامله سهام صورت میگیره، یعنی خریدار وجود داره. سرانه خرید 80 میلیون بوده، ولی در مقابلش یه فروشنده قوی بوده که ترسیده خروج پول داشته. پس بازار بورس یه بازار بسیار بسیار جذابه، بسیار بسیار ارزنده است، ولی 3-4 ماه ریسک داره. ولی کسی توی این 3-4 ماه تسلط مهارتش رو تو بازار زیاد بکنه و دید سرمایه گذاریش رو کم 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 انجام بده، خورد خورد پلی بالای مثلا 6 ماه باشه، واقعا سال 405 کیف کرده. در 6 ماهه ابتدای سال 1404 در اوج ریسکا خدمت شما عرض کردم بازار بورس 6 ماهه دوم معرکه است. الان 2 میلیون واحد بازار رشد کرده. الان قاطعانه خدمت شما عرض میکنم سال 405 کسی تو بورس باشه زندگی مالیش متحول شده، اصلا از این رو به اون رو شده. بنده بسیار خوشبین هستم نسبت مشارکت سرمایه گذاری خارجی. قاطعانه میتونم بگم در زمینه سنگ آهن، در زمینه پالایش، در زمینه روانکار و حمل و نقل به قطع تو این 4 تا صنعت مشارکت سرمایه گذاری خارجی صورت میگیره و سهمایی که در صنعت پالایشن، روانکار هستن، در حال حاضر جزء صنایع برتر بازارن. سنگ آهنی‌ها تو آب نمکن، حمل و نقلی هم تو آب نمکن. فعلا وضعیتشون تاپ نیست، ولی ایشالا سال دیگه بهتر بشن. کسی در حال حاضر بخواد تو بازار سرمایه گذاری کنه 80 تا نماد برتر تو بازار داریم، یعنی از 750 تا نماد 80 تا درجه 1 داریم که واقعا عالیه، واقعا معرکه و بسیار بسیار خوبه. بنابراین یه بازار پرپتانسیله، در کوتاه مدت پر ریسکه. در کوتاه مدت میتونه نوسانات غیر منطقی بده چون فروشنده سنگین داره و ترسو داره. با اینکه تعداد فعالین بازار سرمایه 200,000 تاست و کسانی که در حال حاضر تو بازار هستن آگاهن به اینکه ریسک وجود داره، ولی از ریسک نظامی میترسن. سهام یه دارایی هستش که ریسک گریزه و اگر خدای نکرده برای شرکت این ریسک نظامی اتفاق بیفته، خب میتونه کل دارایی تحت تاثیر قرار بگیره. فارغ از ریسک مالکیت، ریسک آسیب جدی به کارخونه. بنابراین یه همچین ترسی سهامدار رو ممکنه در موقت و کوتاه مدت بگه من فعلا میکشم کنار، ریسک برطرف بشه، من هستم. حالا این سوال خیلی خوبی هستش که چرا این 18,000 میلیارد داره معامله میکنه؟ چرا این 200,000 نفر تعداد کم تو بازار اصلا چرا الان تو بازار بورسن؟ چون قیمتایی که داره بهشون میده ممکنه دیگه تکرار نشه. بازار یه بازاریه که درآمدش 70-80% رشد کرده، به تبع اینکه دلار 70-80 تومانی شده 135 تومن و هنوز آثارش تو گزارشات مالی نیومده و از ابتدای دی ماه رو فروش دی ماهشون اومده توی گزارش صورت مالی تو فروردین 405 میاد. اگر بازار بورس در جا بزنه دائم پی پی تی تی امش افت پیدا میکنه، چون با گذر زمان فروش افزایش پیدا میکنه، سودسازی افزایش پیدا میکنه. اگر بازار سهام اصلاح بده تمام فنر جمع میکنه، هرچی اصلاح عمیق‌تر فنر عمیق‌تر جمع میشه. از نقطه فعلی که من فکر نمی کنم برای هیچ شرکت هیچ ریسک سیستماتیکی صورت نگیره، هر اصلاح قیمتی بنا به ریسک نظامی یا سیستماتیک فقط فنر جمع میکنه. این قیمت ها رو همه رو پس میگیره و رشدهای خیلی خوبی میکنه. بازار رو چرخه بسیار بسیار درستی داشت حرکت میکرد، جلوی بازار نمیتونستی بگیری. شاخص 5 میلیون 5 میلیون و نیم واحد به آب خوردن قابل دسترس بود. از زمانی که ناو نزدیکمون شد، نه بازار دیگه ریاکشن های احساسی نشون داد. یه 15% یک دوباره داره برمیگرده. الان تقریبا میتونیم بگیم 7-8% هنوز از اون اصلاح اصلی مونده. پس سایه ریسک سیستماتیک یا نظامی روی بازار ما هستش و قیمت‌های سهام به قیمت‌های قبل از نزدیک شدن به در واقع دریاهای جنوب کشور ما نرسیده و بازاری رو میدونه که ریسک نظامی و سیستماتیک بسیار بسیار بالاست. اما کسی که تو این بازار این ریسکا رو داره میخره، چرا؟ یه دلیلش میتونه این باشه که ما توصیه کردیم استراتژی معاملاتی داشته باشیم، نصف طلا نقره باشه، نصف سهام باشه، ترسی از این بابت نداره. یه دلیل دیگه این هستش که خدمت شما عرض کردم قیمتایی داره بازار بهش میده که میدونه دیگه تکرار نمیشه. یه دلیل دیگه این هستش که کارش همینه، تخصصش همینه. هر اتفاقی هر کجا هر چی میفته آدم کارش و تخصصش رو باید ادامه بده و دلایل دیگری. به صورت کلی بازار بسیار بسیار جذابه. بازار بورس یکی از پر پتانسیل ترین بازارها خواهد بود در سال 405
و ریسکا به زیر 4 ماه دیگه به نظر بنده برطرف میشه و کسی تو این 4 ماه مهلت این رو برای خودش داشته باشه، وقت بذاره آموزش ببینه، استفاده بکنه، واقعا برده. ولی تو کوتاه مدت باید حواسش جمع باشه که احتمال افزایش ریسکا بسیار زیاده، نوساناتش رو نباید به ترس، ارزیابی ارزش‌گذاری درست کرده باشه و بیشتر دنبال این باشه که از فرصت‌هاش بخواد استفاده بکنه. ولی اینو بدونید که در حال حاضر ریسک بسیار بسیار بالایی وجود داره و 4 روز دیگه اگر مترتب ریسک بشه و نگران میشید، استرس میگیرید، همین الان بهتر عاقلانه هستش که وزنش رو کم کنید، صبر بکنید، مسائل ریسکو برطرف بشه. خیلی وقته، بالای 1 سال عرض میکنم که ما در شرایط پر ریسک داریم به سر میبریم، به نزدیک در واقع پرتگاه میرسیم و برمیگردیم. ما هنوز به پرتگاه نرسیدیم. حواستون باشه که میتونه روزهای پر ریسکی رو در واقع تجربه بکنیم. متاسفانه حالا انشالله که تجربه نکنیم، ولی ما به عنوان یه تحلیلگر باید سناریوی بدبینانه و خوشبینانه رو جفتش ما هم ببینیم و یه استراتژی تصمیم گیری درست داشته باشیم که در صورت اتفاق هر رویداد تصمیم احساسی نگیریم و پایبند به اصول استراتژی معاملاتیمون باشیم. بنا به میزان ریسک پذیری و پذیرش نوسانتون فقط مقداری سهام بخرید که به دید بالای 6 ماه باشه و زیر 6 ماه نوسانش رو بپذیرید، تحمل بکنید، حتی پذیرش این که خدای نکرده بخواد صفر بشه رو داشته باشید. با یه همچین دیدگاه بدبینانه‌ای وارد بشید و صبر داشته باشید و تمرکزتون رو محوریت صنایع داشتم خفه می‌شدم صنایع برتر و شرکت‌های برتر باشه. قطعا استفاده می‌کنید و کیف می‌کنید. ما به عنوان یکی از مراجع آموزشی در سطح کشور که آموزش بنیادی ارزیابی و ارزش‌گذاری شرکت‌ها رو تقدیم حضورتون می‌کنیم، تخصصی این کار رو انجام میدیم. و عرض آخرم هم این هستش که بازار زمین و مسکن ماکسیموم تا 4 ماه به شما فرصت خرید در واقع مصرفی رو میده. اگر اهل بازار سرمایه نیستی و میخوای منتفع بشی از برطرف شدن ریسکا، خرید زمین تو شمال کشور یا جایی که میتونه رونق و رکود رو یعنی قشنگ ورق برگرده، رکود میتونه رونق ایجاد بکنه، کار خیلی خوبیه. اگر میخواید ویلا برای خودتون تهیه بکنید، به نظرم تا آخر سال ترجیحتون باشه تهیه بکنید. یعنی اگر دوست دارید سرمایه گذاری متنوع داشته باشی، مثلا تو بازار بورس باشی، زمین باشی، ویلا باشی، تصمیم خوبی گرفتید که ریسکا به صورت موقتی هستن و قطعا از بین میرن و زیر 4 ماه آینده، زیر 6 ماه آینده به قطع بازار مسکن و بازار زمین و بازار ویلا رونق خوبی میگیره. منطقه شمال مازندران منطقه آزاد شده، ماشینا دیگه کم کم دارن واردات صورت میگیره، شرکت‌ها میرن تأسیس میشن، اونجا رونق خیلی خوبی میگیره و آینده خیلی خوبی داره. فعلا از رکود بازار میتونید استفاده کنید. الان یه ماشین ساده در مثلا کارخونه سایپا به راحتی میتونی شما اونجا با 1 میلیارد تومان زمین بگیری، 1 میلیارد و نیم میتونی بگیری. هر کسی الان ماشین داشته باشه به راحتی میتونه زمین خوب بگیره و به دید 1 ساله میتونه کار خوبی باشه. بدترین کاری هم که میتونید بکنید پول بردن تو بازار خودروه. یعنی حباب وحشتناک غیر منطقی داره و این حباب به دید 6 ماه آینده و 1 سال آینده قطعا میتونه تخلیه بشه. بنابراین اگر سابقه خیلی خوبی از سودهای کلان در بازار خودرو دارید، به شدت احتیاط بکنید و صرفا به دید مصرف ببینید. دیدتون مصرف باشه، وقتی حبابش تخلیه بشه شما خوشحال میشید، چون فاصله قیمتی خودرو شما با سایر خودروهای دیگه کم شده. ولی اگر خدای نکرده خودروی مازاد داری و به دید سرمایه گذاری دیدی، به نظر بنده کار بسیار بسیار پر ریسکی رو دارید متحمل میشید و به نظر بنده تبدیل به ملک یا زمین کردنش کار عاقلانه یا در صورت حرفه‌ای بودن تبدیل به سهام حتی میتونه ریسکی کمتری داشته باشه نسبت به خودرو. بنابراین در یک پروسه زمانی 3 ماهه یا تا آخر سال تبدیل ماشین مازاد به زمین یا ویلا در شمال کشور بسیار عالیه. برای کسی که فوق حرفه‌ای هم هستش، نصف طلا نقره نصف سهام میتونه پیشنهاد ویژه خیلی خوبی باشه. پس از نظر بنده فروش زمین، آپارتمان و ساختمان در حال حاضر تا 4 ماه بایستی صبر صورت بگیره و حتی بازارش رونق گرفت ابتداش باید عجله نکرد و بازار خودرو تا 4 ماه دیگه میتونه داغ باشه، جذاب باشه و بعد تو اوج خروج خیلی خوب میتونه فکر خوبی باشه. بازار بورس تا 4 ماه دیگه یا درجا میزنه، چون خیلی ارزنده است، ممکن اصلاح زیاد نده، یا اصلاح هم بده، همه رو فنر جمع میکنه، برمیگردونه، رشد خیلی خوبی میکنه. بازار دلار ریسک ریواردش 30% بالا 30% پایین ریسک ریوارد 1 داره. باید مواظب باشید و احتیاط کنید، کار خطرناک نکنید. همون نوسان رو طلا نقره هم میتونید ملاحظه بکنید. ارز آخرم نستش که چقدر ارز آخر داری،
نقره چسبندگی قیمت در کشور ما پیدا کرده و حباب قیمتی داره. این یک علتش اینه که در کشور همسایه ترکیه که عمده نقره ها رو ما از اونجا داریم وارد میکنیم، برند نادیر، اونجا خودش داره با حباب عرضه میشه. تا زمانی که اون حباب اونجا حفظ شده، احتمال اینکه حباب در کشور ما هم حفظ بشه زیاده، چون تقاضا بیشتر از عرضه هستش. امیدوارم زیر سایه پروردگار مهربان هر آنچه خیر و صلاحتون است براتون پیش بیاد. با خدا باشید، آرامش قلبی داشته باشید، استراتژی معاملاتی داشته باشید، پذیرش نوسان و ریسک رو داشته باشید، قائم به مطالعه و یادگیری باشید، ارزش هر چیز رو فارغ از قیمتش بدونید و دید سرمایه گذاریتون به 6 ماه باشه، ولی انتظارتون در 4 ماه آینده محقق میشه. در این 4 ماه مواظب باشید و کار خطرناک و پر ریسک نکنید. ترجیحاً تنوع دارایی ها رو حفظ بکنید، تو هر طبقه دارایی هم تنوع بخشی بکنید. اگر فعال بازار سهام هستید 80 تا سهام رو در سبدتون داشته باشید، بهتره تا 8 تا سهام یا 2 تا سهام یا 3 تا سهام. تنوع در صنایع و شرکت‌ها کار بسیار خوبیه. اگر تو بازار طلا هستی، سکه فیزیکی، آب شده، گواهی سپرده، صندوق طلا کار عاقلانه تریه. اگر در بازار نقره هستی، نقره فیزیکی، گواهی نقره، صندوق نقره کار عاقلانه تریه. اگر تو بازار زمین هستی، چند تا زمین داشتن بهتر از یک زمین داشتن. پس تنوع بخشی در ذات خود دارایی و در خود دارایی هم مجدد تنوع بخشی که ریسک شما به شدت کاهش پیدا کنه. قطعا آرامش شما زمانی مطلقه که با خدا باشید. تمام کارهایی که انجام میدیم در جهت رفتار عاقلانه ما، در جهت کاهش ریسکه، ولی ریسک رو به صورت کامل نمیشه برطرف کرد، چون قسمتی از این ریسک سیستماتیک جبر زندگیه. فقط میشه با وجود ریسک ها با خداوند منان و مهربان راز و نیاز کرد و آرامش قلبی داشت. بنده به عنوان برادر کوچک شما به همراه تیم ناظرین مجموعه آموزشی روز همیشه میتونید رو ما حساب بکنید. سایت مجموعه آموزشی روز رو به آدرس roseoj.com حفظ باشید. هر زمان هر شرایط اینترنتی باشه سایت ما بالاست و کانال آموزشی ما خدمت رسانی میکنه. براتون بهترینا رو آرزو میکنم. هر سوالی، هر مسئله‌ای دارید برای ما کامنت بفرمایید، جمع‌آوری میکنیم و تمامش رو پاسخ میدیم. با ما هیچ سوالی بی پاسخ نمیمونه. عزیزمید، مواظب خودتون باشید. یا علی در پناه حق.